سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما امروز اومدیم به مرکز تهران، به خیابون جمهوری و نزدیک به خیابون لاله‌زار هستیم. کلا اینجا یکی از مناطق قدیمی تهرانه که میخوایم با هم دیگه تو این ویدیو بریم کوچه بلن و کوچه مهران و لاله‌زار رو با هم دیگه ببینیم و این هم ساختمون جدید پلاسو است که اینجا دارید می‌بینید. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه همراه ما باشید. اینجا کوچه برلن هستش که در قدیم بهش کوچه برلین میگفتن. اونم به دلیل اینکه سفارت آلمان یک طرفش دقیقاً به همین کوچه راه داره و اینجا هم یکی از بازارهای قدیمی تهرانه که به خاطر قیمت مناسبی که اجناسش داره خیلی از قدیم یا همین الان اینجا رو واسه خرید کردن انتخاب میکنن.
کارتش هم میرید توی کاغذ جدا بیاد. به مغازه بنویس. تو مغازه بنویس. بریم ببینیم که قیمت لباسو که اینجا هستش چقدره بهتون بگیم. ببینید قیمت لباس از 75,000 تومن داره، 120 تومن، 250 280,000 تومن داره. به دلار هم بخوام تبدیل کنم با دلار 50 تومن میشه یه چیزی حدود $1 خورده ای تا نهایت $6. بیا تیشرت ها رنگ من اینجایی که الان ما بهش رسیدیم کوچه بلن هستش، تقاطع خیابون لاله‌زار. خیابون لاله‌زار هم یکی از قدیمی ترین خیابون های تهرانه. اگه قدیمی ها این ویدیو رو نگاه میکنن فکر کنم خیلی خاطرات زیادی از این خیابون داشته باشن. حالا برای ما تو قسمت کامنت ها بنویسید هر خاطره‌ای که از این محله، حالا به خصوص کوچه بلن و لاله‌زار دارید. ولی الان اینجا شده بورس خرید لوستر و وسایل روشنایی و اینجور چیزا که الان دارید میبینید.
اینجایی که ما الان اومدیم ادامه کوچه بلن هستش که بهش میگن کوچه مهران. اگر خواستین به اینجا بیاین، یکی از بهترین راه‌ها استفاده از مترو. اگر از مترو استفاده میکنید میتونید ایستگاه مترو سعدی از قطار پیاده بشین و با کمتر از 2-3 دقیقه پیاده روی به کوچه مهران و کوچه بلن برسید. این یکی از بهترین راهاش هستش. میتونید از حالا ماشینا یا اتوبوسایی که تو خیابون جمهوری تردد دارن هم استفاده کنید و بیاین اینجا.
دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونم که از ما همیشه حمایت میکنید. امیدواریم از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. بازم میگم اگر خاطری از این محله دارید لطف کنید به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.